سرخط خبرها. 1700 پزشک و پرستار در چین به ویروس جدید کرونا مبتلا شدند. سازمان بهداشت جهانی میگوید تغییر عمده‌ای در نرخ ابتلا یا میزان تلفات این ویروس به وجود نیامده. کنفرانس امنیتی مونیخ زیر سایه اختلافات اروپا و آمریکا، برگزار کنندگان میگویند هدف اروپا افزایش امنیت مردم و مرزهایش است، نه جلب رضایت ترامپ. اینجا در مونیخ نگرانی دیگر این کنفرانس بالا گرفتن تنش در منطقه خلیج فارس. مایک پومپئو میگوید دنیا باید تحریم تسلیحاتی ایران را تمدید کند. حمله اسرائیل به اهدافی در سوریه. یک نهاد حقوق بشری میگوید 4 عضو سپاه پاسداران و 3 سرباز سوری کشته شدند. و برگزاری روز عشاق زیر سایه تهدیدهای امنیتی در افغانستان. سلام به این بخش خبر خوش آمدید. چین میگوید 1700 نفر از کارکنان بهداشتی آن کشور به ویروس کرونا مبتلا شدند، اما از سوی دیگر گفته دیروز کمترین تعداد مبتلایان جدید به ویروس کرونا را نسبت به 2 هفته گذشته ثبت کرده. این گفته مقام‌های چین باعث بیشتر شدن این امیدواری شده که تا پایان ماه آینده ویروس جدید کرونا در چین مهار شود، اما سازمان بهداشت جهانی میگوید هنوز زود است که درباره مهار ویروس کرونا صحبت کرد و امکان بیشتر شدن یا کمتر شدن خطر به یک اندازه است. سیاوش اردلان آخرین تحولات مربوط به مبارزه با ویروس کرونا را بررسی کرده. امروز 22مین روزیه که به صورت پیاپی داخل ووهان چین. با سینا کرمی آشنا شوید، یک جوان ایرانی اهل ایزه که حاضر نشد شهر ووهان چین را برای مبارزه با ویروس کرونا تنها بگذارد. همه چیز هست، مشکل هست، ترس هست، ولی خدا رو شکر اونا رو که میبینیم خوشحال میشن. هر گونه همدردی از طرف خارجی ها برای مردم چین ارزشمند است، مخصوصا که این روزها چین آرایش جنگی به خود گرفته با اعزام 260,000 سرباز تازه نفس. جنگ با ویروس کرونا امروز در چین به یک نبرد میهنی تشبیه شده، اما مشکل این است که این دشمن را نمیتوان دید و نمیتوان گفت دقیقاً چند نفر را مبتلا کرده و چند نفر رو کشته. فعلا نمیتوان گفت. تا الان هر کس جواب مثبت آزمایشگاهی داشته به عنوان مبتلا محسوب میشده. این کار مدت ها طول میکشید، اما حالا با روش اسکن هم ویروس کرونا شناسایی میشود، یعنی تعداد مبتلایان میتواند خیلی بیشتر از اینها اعلام شود. با این حال چین گفته دیروز تعداد روزانه آنهایی که مبتلا شدن آنها به ویروس کرونا تایید شده بیش از هر زمان طی 2 هفته گذشته کمتر شده. برای این مرد چینی که هر روز به دیدن همسر پرستارش می رود این خبر خوبی است. به همسرش می گوید زود برگرد به خونه. با اینکه روز ولنتاین است، چنین هدیه‌ای به این زوج فعلا ممکن نیست، اما برای ساکنان این کشتی سیاحتی که 2 هفته در دریاها سرگردان بودند تا کشوری آنها را بپذیرد، دیشب یک آغوش باز پیدا شد. کامبوج نه تنها به کشتی اجازه پهلو گرفتن و تخلیه مسافران را داد، که خود نخست وزیر هم شخصا به دیدن مسافران رفت و با آنها دست داد. وقتی از او پرسیدند آیا نترسید که این کار را کرد، چنین پاسخ داد: مشکل اصلی برای کامبوج خبر شیوع ویروس نیست، مشکل اصلی بیماری به اسم ترس است. شاید ترس بیماری باشد، شاید هوشیاری. ژاپن منتظر نتیجه این بحث ننشسته و همچنان ساکنان یک کشتی دیگر را در سواحلش قرنطینه کرده. از 3700 سرنشین کشتی 175 نفر مبتلا شدند. سازمان بهداشت جهانی میگوید هنوز زود است که بتوان گفت عاقبت مردم و ویروس کرونا چه خواهد شد. تنها 2 نفر از بیرون چین به خاطر این ویروس درگذشتند. سازمان بهداشت جهانی میگوید شاید تا ماه آینده چین شیوع ویروس کرونا را مهار کند، اما این دلیل نمیشود که در بقیه نقاط جهان هم همین اتفاق بیفتد. اما در خود چین فعلا مشکلی با کمبود روحیه جنگاوری بر علیه کرونا وجود ندارد. دولت چین میگوید نشانه های نژاد پرستی در واکنش بعضی دولت ها و ملت ها را میبیند. اگر نژاد پرستی در کار بوده،
دست کم این جوان ایرانی نه تنها مصداقان نیست، بلکه نمونه است از آن روحیه جنگاوری. و این شده یه چیزی مثل سمبل مبارزه با ویروس کرونا داخل چین. سیاوش اردلان، بی بی سی. و خوشحالم که در بطن این حرکت قرار دارم. کنفرانس امنیتی مونیخ امسال در شرایطی برگزار می شود که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا با یک جانبه گرایش انسجام غرب را به خطر انداخته. صدها نفر از جمله رؤسای دولت‌ها و کشورها و وزیران خارجه و دفاع در این کنفرانس سه روزه شرکت دارند. مسئله افغانستان و مذاکرات صلح با طالبان و چگونگی کاهش تنش در منطقه خلیج فارس از مهمترین مسائل این کنفرانس است. خبرنگارمون کسرا ناجی از مونیخ آلمان محل برگزاری کنفرانس با ماست. کسرا، در مورد روز اول کنفرانس بیشتر به ما بگو. ناجی، این کنفرانس الان یک ساعت و نیمه تقریبا که شروع شده. الان که من با شما صحبت میکنم نانسی پلوسی داره صحبت میکنه، رئیس مجلس نمایندگان آمریکا، که میگه در رأس بزرگترین هیئت کنگره آمریکا به اینجا آمده در سالهای گذشته. دو نکته رو من تونستم از حرفاش تا حالا اینجا یادداشت کنم. یکی اینکه هشدار داد علیه نیروهای غیر دموکراتیک به قول او و دیکتاتوری که باید در مقابلش مواظب بود و در مقابل اونها موضع گرفت. و نکته دوم تاکید بر حمایت کنگره آمریکا از ناتو است، برای اینکه اینجا در غرب و در اروپا این نگرانی هست که دولت دونالد ترامپ چندان متعهد به حمایت از ناتو نیست. این کنفرانس رو امروز ووفگنگ شینگر که رئیس همین کنفرانس شروع کرد، که اونجا صحبت از این کرد که وضع امنیتی جهان به قول او غیر قابل قبوله، و این سوال رو مطرح کرد که آیا شورای اعضای شورای امنیت آیا وظیفه‌شون رو در مورد حفظ امنیت جهان رها کردن، فراموش کردن، برای اینکه به قول او عملکرد این شورا چندان دلگرم کننده نیست. از این که بگذاریم، تم اصلی همین وضع متزلزل امنیت جهان در این کنفرانس و اینکه وضع امنیتی جهان از هنگام پایان جنگ سرد به این طرف تا این حد متزلزل نبوده. بایر ریشر هافت در مرکز مونیخ امروز محل تمرکز صدها نفر از کلیدی ترین تصمیم گیرندگان جهان در زمینه مسائل سیاست خارجی و امنیتی است. در کنفرانس امنیتی مونیخ، کنفرانسی که امسال بیش از نیم قرن است سالانه برگزار می شود از هنگام اوج جنگ سرد به این طرف، امسال این کنفرانس در شرایطی برگزار می شود که کشورهای غربی احساس تنهایی می کنند و نیاز به اقداماتی دارند برای تقویت امنیتشان. نکته سیاسی اصلی این است که افزایش حضور اروپا در بحران‌های جهانی برای رضایت خاطر دونالد ترامپ نیست. اقدامات ما بازدارنده است و برای این است که مرزهای ما، مردم ما و کودکان ما امنیت بیشتری داشته باشند. و هیچ کس به تحت فشار قرار دادن ما فکر نکند. این هدف اصلی ماست. تم اصلی کنفرانس امسال اینجا بررسی مجدد مفهوم غرب به عنوان یک بلوک سیاسی و امنیتی، چیزی که اینجا احساس میشه از مفهوم خالی شده با یک جانبه گرایی آمریکا از یک طرف و رقابت‌های چین و آمریکا از طرف دیگه. کشورهای غربی به خصوص اروپایی حالا باید به فکر امنیت خودشون باشن و مفهوم تازه‌ای از غرب پیدا کنن. وزیر خارجه آمریکا که دیشب به مونیخ وارد شد، یکی از ده‌ها وزیران خارجه کشورهای جهان است که در کنفرانس شرکت دارند. او بعد از ورود در توییتی گفته است می‌خواهد درباره امنیت مشترک کشورهای جهان، روابط اروپا و آمریکا و مقابله با ایران صحبت کند. کاهش تنش در منطقه خلیج فارس یکی از اصلی‌ترین موضوع‌های این کنفرانس است و البته توافق هسته‌ای با ایران. wünschenswert wäre es خواسته ما این است که شرایطی فراهم شود تا بتوانیم گفتگو با رهبران ایران بر سر موضوعات مورد اختلاف را از سر بگیریم، نه فقط برای حفظ توافق هسته‌ای و تبدیل نشدن آن به مشتی ورق بی‌خاصیت آنطور که نظر آمریکاست، بلکه برای پایبند ماندن به این توافق و گسترش آن به مذاکره بر سر مسائل دیگر از جمله برنامه موشک‌های بالستیک، بحران‌های منطقه‌ای و مبارزه با تروریسم. اینکه مثلا آیا ایران از حمایت حزب الله دست برخواهد داشت یا نه. در این کنفرانس اشرف غنی رئیس جمهوری افغانستان هم شرکت دارد. مذاکرات صلح طالبان و آمریکا یکی از مسائلی است که در حاشیه کنفرانس بررسی می‌شود. Coming up.
این را اضافه کنم که محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران هم اینجاست، بعضی از ملاقات ها را قرار انجام بده. صبح امروز ملاقاتی داشت با ملاقاتی سرپایی با نخست وزیر کانادا جاستین ترودو و همچنین ملاقات گفتگویی هم داشت با وزیر خارجه کانادا. از مایک پومپو بگم که در توییتی نوشته که دیروز به قول او 385 موشک ایران رو سر راهش به حوثی‌ها در یمن توقیف کردیم آمریکایی‌ها، که میگه که نشان میده که ایران به قول او با نقض توافق هسته‌ای همچنان داره این تحریم تسلیحاتی ایران رو نقض میکنه. آقای پومپو میگه که این یک نمونه دیگر از کار دولتی است که به قول او بزرگترین حامی تروریسم در جهان است. او از دنیا خواست که تحریم تسلیحاتی ایران رو که قرار اکتبر 18 اکتبر امسال یعنی حدود 10 ماه دیگه به سر برسه اون رو تمدید کنن. از اشرف غنی هم بگم که رئیس جمهوری افغانستان که ملاقاتی با مایک پومپئو داشته، نمیدونیم راجع به چی صحبت کردن هنوز، اما میدونیم که به هر حال آقای پومپئو خوشبین هست در مورد مذاکراتی که بین طالبان و آمریکا در قطر در جریان و احساس اینه که این توافق داره به زودی به سرانجام میرسه. اینجا که هستیم این رو هم اضافه کنم که دیدیم که گروهی از طرفداران سازمان مجاهدین خلق هم در پایان در ته این خیابانی که به هتل منجر میشه اونجا تظاهراتی را انداختن علیه حضور وزیر خارجه ایران در این کنفرانس، که خب در سالهای گذشته هم داشتیم تظاهرات گروه‌های مختلف علیه هیئت ایرانی در اینجا. این بود آن چیزی که فعلا تا این ساعت داره اینجا میگذره. متشکرم کسرا از مونیخ آلمان، محل برگزاری این کنفرانس. در بخش بعدی خبر باز با تو خواهیم بود با تازه ترین ها. آخرین تابلوهای شرکت های LG و سامسونگ از سطح شهرها، فروشگاه ها و مغازه ها در ایران جمع آوری می شوند. این دو شرکت کره جنوبی در ماه های گذشته به دلیل تحریم های آمریکا همکاری خود را با شرکت های ایرانی قطع کردند. رئیس هیئت مدیره انجمن لوازم صوتی و تصویری ایران می گوید در هفته های آینده نخستین محصولات جایگزین سامسونگ با برند سام وارد بازار می شود. رئیس اتحادیه صنف توزیع کنندگان لوازم خانگی ایران هم گفت یک سالی از قطع همکاری شرکت ایرانی همکار با LG کره می‌گذرد و محصولات تولیدی آن به G پلاس تغییر نام یافته. بحرین چند بانک ایرانی را به پولشویی متهم کرده و گفته این بانک ها برای کمک مالی به تروریسم مخفیانه میلیاردها دلار پول جابجا می‌کردند. داستانی بحرین می‌گوید پول ها از طریق بانک بحرینی مستقبل ارسال می‌شده که پس از بررسی و تحقیق مشخص شد دو بانک ملی و صادرات ایران این بانک را کنترل می‌کردند. آمریکا شرکت چینی هواوی را به کمک رساندن به حکومت ایران در ردیابی و شناسایی مخالفانش متهم کرده. بر اساس کیفرخواستی که وزارت دادگستری آمریکا علیه هواوی صادر کرده، هواوی این خدمات را در جریان اعتراض‌های سال 1388 به نهادهای امنیتی ایران عرضه کرده است. هواوی همچنین به استخدام یک ایرانی تحریم شده در آمریکا متهم شده است. خبرنگارمون خشایار جنیدی درباره اتهامات هواوی بیشتر گفت. این در حقیقت در ادامه جنگی است که دولت آمریکا علیه شرکت هواوی را انداخته. مدتی است آمریکا معتقد است که هواوی به دولت چین امکان جاسوسی میده از مشتریانی که در سراسر جهان داره و یک کارزاری رو به راه انداخته تا متحدان خودش در اروپا رو ترغیب کنه از خدمات این شرکت برای فناوری موبایل نسل پنجم استفاده نکنن. خیلی هم موفق نبوده، اخیراً اختلافاتی با بریتانیا سر این موضوع داشت. در این کیفرخواست تازه موضوعی که در مورد ایران مطرح میشه این هست که در جریان جنبش سبز 10 سال پیش در تظاهرات بعد از انتخابات سال 88 هواوی تجهیزاتی رو در اختیار حکومت ایران قرار داده در اون زمان که بهش امکان میداده که مکالمات مخالفانش رو پیگیری کنه، ردیابی کنه و هویت این افراد رو شناسایی کنه تا از این طریق به بازداشت اونها اقدام کنه و گفته که این تجهیزات که به ایران داده شامل تجهیزات شنود و جاسوسی بوده. البته قبلا هم این موضوع مطرح شده بوده.
قبلا هم در مورد ایران اتهام در مورد ارتباطات هواوی آمریکا اتهاماتی را علیه این شرکت وارد کرده بود، از جمله که کمک کرده که تحریم‌های آمریکا رو ایران دور بزنه، و این هم از جمله مواردی است که به پرونده هواوی داره اضافه میشه. البته اتهامات دیگری هم هست که بیشتر مربوط به خود کشورهای غربی و آمریکاست. در مورد این اتهامات بیشتر بهمون بگو. مهمترین موضوعی که آمریکایی‌ها مطرح کردن و از قبل هم مطرح میکردن این هست که هواوی داره جاسوسی صنعتی میکنه از رقبای خودش در غرب. در این کفرخواست تازه گفتن که در سالهای گذشته به طور مستمر و مکرر تلاش کرده با نقض قراردادهایی که با شرکت‌های مختلف داشته اطلاعات فناوری اونها رو بدزده، جاسوسی کنه از اونها. از جمله شرکت‌های مطرح شده شرکت تی موبیل هست که در این مورد مطرح شده. آمریکا موضوعات دیگری هم مطرح می‌کنه، از جمله اینکه حالا اینا کلاهبرداری هم ممکنه کرده باشن. به گفته مقام‌های آمریکا یک پرونده پیچیده است که اتهام‌ها به اتهام‌های قبلی داره اضافه میشه. میدونیم که دختر مؤسس هواوی که مدیر مالی این شرکت هم است، منگ وانگجو، مدتی است در کانادا بازداشت است به خاطر که آمریکایی‌ها درخواست استردادش رو داشتن از یک پروازی که از هنگ کنگ پرواز میکرده در کانادا، قرار بوده که هواپیما عوض کنه، در کانادا گرفتار شده، اونجا البته تحت حبس خانگی هست، زندان نیست، و آمریکایی‌ها خواستار استرداد او هستن در رابطه با همه این موارد اتهامی. خشار جنیدی بود در واشنگتن. نگاهی دوباره به مهمترین عناوین خبری این برنامه. 1700 پزشک و پرستار در چین به ویروس جدید کرونا مبتلا شدند. برگزار کنندگان کنفرانس امنیتی مونیخ میگویند هدف اروپا امنیت مرزهایش و مردم است، نه جلب رضایت آمریکا. به گفته سازمان ناظر بر حقوق بشر سوریه، در جریان حمله اسرائیل به مواضع نیروهای ایرانی در نزدیکی دمشق 4 ایرانی کشته شدند. این سازمان که مقر آن در لندن قرار دارد میگوید این افراد عضو سپاه پاسداران انقلاب اسلامی بودند. اسرائیل و ایران این خبر را تایید نکردند. کیوان حسینی گزارش می‌دهد. این ویدئوی مبهم تنها تصاویری است که از اتفاقات دیشب در نزدیکی دمشق منتشر شده. خبرگزاری سانا که ارگان دولت سوریه محسوب می شود می گوید این تصویر دفع تهاجم توسط پدافند هوایی ارتش این کشور است. اما سازمان ناظر بر حقوق بشر سوریه می گوید در جریان این حمله 4 ایرانی و 3 سوری کشته شدند. رسانه های اسرائیلی این گمانه را مطرح کردند که در این حمله یک هواپیمای حامل سلاح که از تهران به دمشق سفر کرده بود هدف قرار گرفته است. این فعال توییتری اسرائیلی میگوید هدف یکی از هواپیماهای شرکت فارس قشم ایر بوده. اما بنیامین نتانیاهو که پیشتر حملاتی از این دست را تایید کرده، این بار در مصاحبه‌ای با یک رادیوی اسرائیلی گفت از این ماجرا خبر ندارد. او گفت شاید بلژیکی‌ها به ایرانی‌ها در سوریه حمله کردند. جمله‌ای کنایه‌آمیز که خود می‌تواند تایید تلویحی چنین حمله‌ای تفسیر شود. امت اسلام آخرین در ایران نیز اگرچه از تایید چنین حملات یا انتشار گزارش درباره هویت و تعداد قربانیان احتمالی خبری نبود، اما فرمانده سپاه صبح جمعه از تکرار تهدیدهای همیشگی واشنگتن و تل آویو دست بر نداشت. میگوییم و این کلام با عمل همراه است، دست از پا خطا کنید هر دوی شما را میزنیم. چهارشنبه نفتالی بنت وزیر دفاع اسرائیل گفته بود که کشورش در جریان مقابله با ایران با آمریکا تقسیم کار کرده تا اسرائیل با نفوذ تهران در سوریه مقابله کند و آمریکا در عراق. کیوان حسینی، بی بی سی. جواد طالعی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل جهان عرب از بن آلمان با ما هستن. آقای طالعی، این حمله های اسرائیل به مواضع ایران چقدر ضعیف کرده وضعیت ایران رو در سوریه؟ حداقل به لحاظ روانی تاثیر بسیار مخربی بر نیروهای ایران داشته. تعداد حمله ها از 2 سال پیش تا به حال به حدود 300 مورد رسیده. گزارش ها میگن که نزدیک به 4000 تن از اعضای سپاه پاسداران در سوریه در نتیجه این حملات جون خودشون از دست دادن.
البته جمهوری اسلامی هرگز اعتراف به این واقعیت نکرده و حتی حضور نیروهای نظامی خودش رو در سوریه هم تکذیب میکنه. در واقع سوالی که بسیار مهم هست و مطرح میشه این هست که تمام این سالهای گذشته رهبران نظامی و سیاسی جمهوری اسلامی دائما اسرائیل رو تهدید کردن به نابودی، ولی در مقابل تمام این حمله ها حتی یک موشک نتونستن به سمت اسرائیل پرتاب کنن. خود این نشون میده که موازنه قوا به لحاظ نظامی به زیان جمهوری اسلامی هست. الان موضع دولت سوریه در قبال ایران چیه؟ با توجه به اینکه میبینیم در درگیری های دو هفته گذشته ادلب هم نقش ایران بسیار ضعیف بوده. ببینید هم روسیه هم ترکیه تمایل چندانی به ادامه همکاری با ایران بر سر مسائل سوریه نشون ندادن. ما بارها دیدیم که این دو با هم نشستن صحبت کردن بدون اینکه ایران رو به میان بکشن. روسیه مایل است که در صورت ایجاد ثبات در سوریه بشار اسد تمام منافع خودش رو در سوریه حفظ بکنه و تمام قرائن نشون میده که اولا حاضر نیست ایران رو در این منافع سهیم بکنه، ثانیا با اسرائیل توافق پنهان کرده که اسرائیل با فرود آوردن ضربه های متعدد به نیروهای ایرانی ایران رو وادار بکنه به خروج از خاک سوریه. ما میدونیم که سوریه به سیستم دفاع موشکی S-300 و S-400 روسی مجهز شده و اگر بخواد روسیه از این سیستم استفاده کنه اسرائیل قادر به پرواز دادن هواپیماش بر فراز خاک سوریه نخواهد بود، ولی این پرواز ها دائما داره تکرار میشه و روسیه هم جز یکی دو مورد که انتقاد خفیفی از اسرائیل کرده هیچ واکنشی در مقابل این حمله ها نشون نداده. تمام این قرائن نشون میده که ایران در واقع محکوم هست که به نفوذ خودش در سوریه پایان بده و شاید قتل سردار سلیمانی آخرین مرحله این فاز بود. جواد طالعی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل جهان عرب، متشکرم از شما. سازمان ملل میگوید حوثی‌ها در یمن از تهدید برای اعمال 2% مالیات بر کمک‌های دریافتی دست برداشتند. حوثی‌ها در تلاشند تا کنترل بیشتری بر کمک رسانی داشته باشند. 80% جمعیت یمن به این کمک‌ها وابسته‌اند. امدادرسان‌ها در یمن ماه‌هاست که تلاش می‌کنند موانع کمک رسانی را کنار بزنند، از جمله صادر نشدن مجوز برای کمک رسانی یا تهدید کارکنان سازمان‌های امدادرسانی. روز ولنتاین است و دوستیابی اینترنتی بخش مهمی از زندگی مردم در خیلی از نقاط دنیا است. اما در جامعه محافظه‌کاری مثل پاکستان آشنایی از طریق سایت‌های دوستیابی یا همسریابی ایده نسبتاً جدیدی است. به تازگی در فیسبوک صفحه‌ای راه افتاده و کاربران پاکستانی از طریق آن با هم آشنا می‌شوند. در یک سال گذشته 3000 نفر عضو این صفحه شدند. عایشه و احد بعد از سال‌ها تلاش خانواده‌هایشان برای یافتن شریکی مناسب بالاخره موفق شدند به کمک این صفحه فیسبوکی همدیگر رو پیدا کنند. شمیلا خان از سرویس اردوی بی بی سی با این دو نفر صحبت کرد. آدم های زیادی می اومدن خواستگاری، ولی بعد یهو غیبشون می زد. بعضی وقتا به هم میگفتن ازم خوششون میاد، اما بعد از مشورت با خدا نتیجه میگرفتن که من براشون مناسب نیستم. تو خواستگاری معمولا دختر میاد و چای میاره و جلو دعا میکنه. من واقعا اینو دوست ندارم. از طریق این گروه فیسبوکی با هم آشنا شدیم، بعد با هم صحبت کردیم، اول آنلاین بعد حضوری، بعد خانواده هامون همدیگر رو دیدن. اون هشتمین دختری بود که باهاش صحبت کردم. علاقه هامون شبیه هم بود و خیلی چیزهای دیگه‌مون هم با هم جور شد، اما اولین قرارمون بعد از نامزدیمون بود.
انگیجمنت. برای مهم بود که از یه خانواده تحصیل کرده باشه. در مورد خودم هم روک بودم. من حیوانات رو دوست دارم. تو پروفایل فیسبوکم هم نوشتم که من هر جا برم باید گربه هامو با خودم ببرم. خوبی این گروه ها اینه که اعضاشون میتونن مستقیم و بدون واسطه با هم صحبت کنن. On their own. فکر میکنم که پروفایلتون نباید طولانی باشه. باید شخصیتتون رو نشون بده. جزئیات رو میشه با صحبت با هم یا تلفنی بیان کرد. من یکیه دونم. احدم همینطور. معلومه که ما هر چقدر که میخواستیم میتونستیم رو خانواده هامون کنترل داشته باشیم. ما فقط یه ازدواج ساده میخواستیم. اما مراسم درخوری بود و همه پذیرایی ها و آداب توش رعایت شد. در کابل هم شماری از مردم با بادکنک و گل به استقبال روز عاشورا رفتند. کابلی ها در حال این روز رو جشن میگیرند که وضعیت بد امنیتی جان مردم رو تهدید میکنه. روی این رهنوش گزارش میده. بازار گرمی گل فروشه ها در پای تخت. در دیوار برخی از بخش های کابل امروز رنگین تر از قبل آراسته شده. هدف جلب توجه مشتریان است. این رنگ صافش خوش نیست؟ مشتریانی که خریدشان از روزهای معمولی فرق دارد. هم تجلیل از ولنتاین یا روز عاشقان و هم فرصت برای اظهار محبت. 14 سال از عروسی میشه و امروز به خانم میخوایم که تبریک بگم. این روز تبریک باشه روز عاشقا، دوستت دارم. ظاهرا شناخت افغان ها از روز عاشقان بیشتر شده، اما ولنتاین در افغانستان مخالفان بسیاری دارد. هرچند مخالفت چیزی از هیجان طرفداران کم نکرده. امروز در زندگی من بسیار اهمیت داره. آمدیم که چند یک دسته گل بگیرم و شوهرم چون اونا کار داشتن یک دسته گل براشون میگیرم و میریم با هم یک جای تجلیل میکنیم. این روزم یک شاخه گل با یک لبخند باعث از این میشه که رابطه ها مستحکم شوند. تجلیل کردن ولنتاین بسیار خوب است و باید این روز تجلیل شود، چون اینا یک بهانه است به خاطر کنار هم بودن، به خاطر یک خوشی نسبی داشتن. تجلیل از این روز بسیار خوب است. امسال برنامه های گوناگونی به مناسبت ولنتاین در کابل برگزار شد. از جمله این نمایشگاه برای کسانی که در این روز کتاب هدیه می دهند. به نظر می رسد با گذشت هر سال توجه مردم کابل به ولنتاین بیشتر می شه، اما این روز تنها برای کسانی که از روز عاشقان تجلیل می کنند مهم نیست، چون برای تعداد زیاد زمینه کار مساعد کرده، مثل جوانانی که امروز به خیابان برآمدند تا با استفاده از فرصت درآمد کسب کنند. روین رهنوش، بی بی سی، کابل. با این گزارش روین میرسیم به پایان این بخش خبر. ممنون از همراهی شما با بی بی سی فارسی.